غزل ز گل سرایم به نشانه بهاران، و تو راز دل بگویم به بهانه بهاران. تو بهارگونه هستی و بهار هم تو گونه، تو یگانه به عالم چو دوگانه بهاران. نگه هم ز هر بهار بکشد ترانه تر، تو ترانه تر نمایی ز ترانه بهاران. چو پرندگان ز سرما بگریزم از زمستان، به کنار گرم و نرمت چو بلانه بهاران. تو به حق یک شکرنم غزلی مرا به یاد آر، که چو آذرخش خوانم شکرانه بهاران، که چو آذرخش خوانم شکرانه بهاران. شکر بهار، شکر نوروز و شکرانه لبخند شما. نوروزتان مبارک باشد. یک غزل نوروزی میخوانم، تازه است. استاد لایق، استاد بزرگوار ما میگن تازه کاری هات را قربان شوم، مثل هر صاحب هنر شاد آمدی. این نوروز هم شاد آمدی میگویم. شاد آمدی بهار، بهار عزیز من، گل ریز و گل نگار، نگار عزیز من. در مقدمت زمین و زمان را سرور کاشت، دنیای بی کنار، کنار عزیز من. در ویدیوی دیدم عکس جمال کیست، گردان به صد نوار، نوار عزیز من. همچون سپید ریزی گل و سبزه چمن، جان می شود نثار، نثار عزیز من. تا آذرخش ساغر نوروز در کشد، در دامن دیار، دیار عزیز من. مبارک نوروزتان. بلبل به گل تنین زد، من نیستم تو هستی. گل بانگ نازنین زد، من نیستم تو هستی. من نیستم تو هستی. این سخنی آنهایی که در راه عشق قربان می شوند. این سخن نوروزی است. نوروز هم همین خیلی است. نوروز خود را نثار می کند به زمین، به آسمان، به آب، به خاک، به هر گل و گیاه خودش را نثار می کند و نور می بیارد. وقتی اون نور می بیارد احیا می شود. در همه عالم احیا می شود. اصلی نوروز روشنی است. اصلی نوروز شادی است. و من به همه عزیزانی که ما را می بینند، ما را می شنوند، نوروز را مبارکباد می گویم. واقعا نوروز از قدیمترین و جوانترین عید ما است و از آنه که میگم نوروز جهانی شد، نوروز جهانی بود. جهان را باید نوروزی کرد. باید ما خودمون نوروزی کنیم. اگر یک لباسی خودمون نو میکنیم، نوروز میشیم. اگر یک تکمه لباسی خودمون نو میکنیم، نوروز میشیم. اگر اندیشه ما و نظر ما و احساس ما نو میکنیم، نوروزی عجم میشه.